سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستین خوب و عالی باشید. ما در شهر زیبای چالوس هستیم، در خیابون رادیو دریا، یکی از بهترین خیابون‌های شهر چالوس، و تو این ویدیو می‌خوایم بریم یه بازار محلی خیلی جالب رو بهتون نشون بدیم و بعد اونم بازار خود اصلی چالوس رو میریم و میبینیم. پیشنهاد میکنم که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. امیدوارم که دیدن این ویدیو هم لذت ببرید. من دارم یه بوته باشه برو این بر همونطور که میدونید خیلی از بیننده‌های ما ایرانی نیستن و از کشورهای دیگه ویدیو رو نگاه میکنن، برای همین شاید اصلا ندونن که شهر چالوس کجاست. من الان به صورت زیرنویس براشون یه توضیحی میدم که متوجه بشن. شهر چالوس یکی از شهرهای زیبای استان مازندران توی شمال ایرانه که تقریباً با تهران حدود 150 کیلومتر فاصله داره. در کنار دریای خزر هستش و به خاطر همین مسئله هم در طول سال کلاً خیلی رطوبت بالایی داره. مخصوصاً این رطوبت تو فصل تابستون خیلی بیشتر حس میشه. این بازار هم که بازار محلیه که بیشتر جمعه ها اینجا برگزار میشه و مردم میان که واقعاً حتی اگه شما چیزی هم نخواین بخرید، همین که تو این بازار راه برین و این میوه رو ببینید خودش روحی آدمو خیلی خوب میکنه.
امیدی نیفتی امیدی مدی چقدر میده؟ اینجا قیمت ها رو بهتون نشون بدم. سیب زرد کیلوی 30 تومن و سیب قرمز هم همون 30 تومن به 30 تومن و انار هم کیلوی 25 تومن هستش. من یه توضیح دیگه که به مخاطبای خارجی بدم اینه که توی کشور پهناور و زیبای ایران هر نوع میوه‌ای کشت میشه و در واقع یکی از واقعا کشورهایی توی دنیا هستش که شما میتونید
چه میوه‌های گرمسیری و حالا چه میوه‌های مناطق دیگر رو به راحتی توی ایران کشت کنید و از این نظر واقعا ایران بی‌نظیره. بالنگا رو دیدی؟ آره نیده بوده بالا خیلی درست میاد آره دیگه مرحبا میبینن این نشد. از هم اولیه خوبه. دوستان عزیزم، همراهان همیشگی، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. امیدوارم که دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. اگر خاطره‌ای چیزی از شهر چالوس و این بازار قشنگش داریم به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتونم هر جای دنیا که هستید باشید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.